مورچه زیاده خواه بچه پررو یه دونه جو تو دهنش بود، داشت از زیر یه صخره رد میشد، دید بوی عسل میاد. متوجه شد یه کندوی عسل درست حسابی بالای صخره است. جو رو انداخت یه جایی زیر علفا قایم کرد و از روی صخره رفت بالا خورد زمین، دوباره رفت بالا خورد زمین، 100 بار این کار کرد خورد زمین. یهو داد زد آی یه جوون مرد پیدا میشه منو ورداره بذاره اون بالا کندوی عسل، من یه جو از انبارم بهش هدیه میدم، یعنی مزدش این باشه. آهای یه جوون مرد پیدا میشه. یه دفعی یه مورچه بالدار اومد بالا سرش گفت عزیز دلم به همین جایی که داری قانع باش، تو اگر بری سمت عسل زنبورا نیشت میزنن، اصلا زنبورا نیشت نزنن، یه موقعی میفتی تو حوضچه عسل دست و پات میچسبه توی عسل، دیگه هیچ کاری ازت بر نمیاد. فکر کردی من از زنبور میترسم؟ خیال خامه، شاید تو بترسی ولی من نمیترسم. بعدشم عسل خوشمزه، کی گفته من خودم بنزم تو حوض؟ انگوش میزنم میخورم. تو تا حالا عسل خوردی ببینی چقدر خوشمزه است؟ بله من عسل خوردم، ولی داری اشتباه میکنی. ببین اگر منو میبری بالا ببر، منم یه جو بهت حقوق میدم. اگه نمیبری خواهش میکنم منو نصیحت نکن. من خودم میدونم که کارم درسته و هیچ کس نمیتونه منو نصیحت کنه. خودم صلاح کارمون بهتر از تو میدونم. مورچه بالدار گفت باشه، هر طوری که صلاح میدونی. من گفته باشم اون بالا بری ممکنه دیگه برو دیگه، چقدر غرغر میکنه. مورچه بالدار میره. دوباره مورچه زیاده خواه، کسی که قانع نیست، شروع میکنه آی یه جوون مرد پیدا میشه که منو ببره بالای اون صخره کنار کندوی عسل بذاره. آهای من یه دونه جو دارم تو انبار بهش هدیه میدم، یعنی حقوقشو میدم، اگر کسی هست بیاد جلو. یه مگس میاد میشینه کنارش. کجا میخوای بری؟ میخوام برم بالا. تو میتونی منو ببری بالا اون صخره؟ چند بار رفتم و افتادم، نمیتونم خودم برم، اگه بال داشتم میرفتم. تو میتونی منو ببری اون بالا؟ مگسه میگه چرا نمیتونم؟ باشه، جو که به درد من نمیخوره اینجور جار میزنی، ولی میبرمت بالا، عواقبش با خودت. عواقب نداره، من آدم شجاعی هستم. بعدشم برای به دست آوردن عسل هر کاری میکنم، به خاطر اینکه عسل خیلی خوشمزه است. مگس با دو دست مورچه رو گرفت و پرید و بالاخره بردش انداختش کنار کندوی بزرگ عسل. مورچه یه نگاه به کندو کرد و دید وای این کندو چه عظمتی داره، به آرزوش رسیده. گفت من این همه خوشبختی چقدر خوبه، خدا رو شکر میکنم بالاخره رسیدم به اون جایی که دوست داشتم. خودشو از دیواره کندو بالا کشید و رسید به حوض بزرگ عسل. یه نگاه کرد و یه زبونی چرخوند و یه خورده از اون عسل برداشت و زد روی زبونش. گفت وای مگه میشه از این عسل گذشت؟ یهو صدا ویز میاد، برگشت دید یه زنبور گنده داره میاد طرفش. زنبوره اومد مثل هواپیما ویو از بالا سرش رد شد. اول یه خورده ترسید، گفت من که نمیتونم با این مبارزه کنم، الان چیکار کنم؟ بهتر برم پایین، بهتر یه خورده عسل برای خودم جمع کنم. دستشو دلا کرد که عسل برداره. زنبوره اومد بالا، این هول کرد و افتاد توی حوضچه عسل. افتادن همانو دست و پاش چسبید توی عسل. این دستو در آورد، اون یکی بیشتر فرو رفت، اون یکی رو در آورد، پاهاش فرو رفت، نمیدونست چی کار بکنه. گفت خدایا منو این همه بدبختی، خدایا یه کاری بکن، یکی بیاد منو نجات بده. زنبور اومد بالا سرش، مثل هواپیما بالا سرش رد شد و سرشو کرد زیر عسل، به زور خودش آورد بالا. عسل کش می اومد، داشت بیچاره میشد، دیگه
انقدر از این کار پشیمون شده بود که نه تنها مزه عسل اصلا دیگه به مزاجش سازگار نبود، بلکه از بوی عسل نفرت پیدا کرده بود. داشت همینجوری فرو میرفت که فریاد زد آهای یه جوان مرد پیدا بشه، من 2 جو میدم، 2 جو میدم تا من اینجا نجات بده. خب از اونجا که خدا دوستش داشت و میخواست امتحانش بکنه و میخواست بهش یاد بده که نباید از این کارا بکنه و قانع باشه به اون چیزی که داره، همون مورچه بالدار اومد تا از اونجا رد بشه. رسید بالا سرش گفت خنده داره، منو نجات بده، 2 جو بهت میدم، قسم میخورم. من که به تو گفتم عزیزم این کارو نکن، عاقبت نداره، زنبور نیشت میزنه، عسل میفتی تو حوضچه عسل. مگه من اینا رو بهت نگفتم؟ مگه نگفتم بابا الان که موقع نصیحت نیست، من غلط کردم. خوبه غلط کردن گذاشتم برای همین موقع دیگه، دارم فرو میرم، الان تا گردن فرو رفتم، یه خورده دیگه برم دیگه تمومه، نفسم بالا نمیاد. مورچه بالدار اومد و با زور و بدبختی و بیچارگی بالاخره تونست مورچه رو از توی حوض عسل بیرون بکشه و بیارتش همونجا پایین صخره بندازتش. مورچه که کاملا چسبناک شده بود به همه علفای زیر صخره چسبید و هی خودش رو تمیز میکرد. چیه؟ خب حداقل از این عسلایی که به تنت چسبیده یه خورده بخور. نمیخوام، بعدم میاد. یه جو اینجا دارم، یه جو هم میرم از تو انبارم در میارم برات تا به قولی که دادم عمل کنم. جو رو برای خودت داشته باش، اما یه قول به من بده. یه قول همین الان. چشم، هر چی که تو بگی. قول بده همیشه به اون چیزی که داری قانع باشی. انقدر فکر نکن بالای صخره ها اتفاقای خوب برات میفته. انقدر گول شیرینی عسل ها رو نخور، حواستو جمع کن. چشم، غلط کردن گذاشتم برای همین موقع.